ما پرونده‌های قتل زیادی رو با هم بررسی کردیم که راجع به زوج‌ها بودن. زوج‌هایی که زندگیشون بعد از 10 سال، 20 سال یا حتی 30 سال زندگی مشترک ختم میشه به یک قتل، به یک جنایت. اما کیس امروز قرار نیست اون همه سال طول بکشه. میخوایم شاهد اتفاق افتادن قتل درست بعد از 24 ساعت شروع زندگی مشترک باشیم. داستان از اونجا شروع میشه که همونطوری که توی اینترو گفتیم داستان امروز راجع به یک زوجه. من ریتا هستم و توی این چنل با هم پرونده های جنایی رو بررسی میکنیم. ایشون هم آقای چارلی، اگر که اولین باره دارید این ویدیو رو از ما میبینید. بریم با شخصیت های اصلی پرونده امروز آشنا بشیم. یک خانم 26 ساله‌ای به نام استرلا و همسرش که تازه با هم ازدواج کردن، آرنولدو. میخوام یک مقدار با شخصیت‌ها بیشتر آشناتون کنم تا بتونید ارتباط عمیق‌تری از کیس داشته باشید. آرنولدو متولد شیکاگو بود و وقتی من داشتم گذشته‌اش رو بررسی می‌کردم متوجه شدم که توی روابط قبلیش خشونت فیزیکی خیلی به خرج داده. در حدی که هیچ کدوم از زنایی که قبلاً باهاش وارد رابطه و زندگی شدن نموندن. هر کدوم اولین فرصتی که پیدا می‌کردن ارتباطشون رو با آرنولدو قطع می‌کردن. آرنولدو یک خواهر هم داشت و با خواهرش خیلی صمیمی بود. تقریباً خیلی چیزها رو براش تعریف می‌کرد و هر کس از دور رابطه این دو نفر رو می‌دید میگفت اوکی این دیگه از اون روابط خیلی عالی بین یک خواهر و برادره، یعنی دیگه خوش به حالشون. این دو نفر خیلی هوای همو دارن، این دو نفر همه چیز رو برای هم تعریف میکنن و سنگ صبورن. حالا ما به این موضوع برمیگردیم که آیا واقعا رابطه آرنولدو با خواهرش هم این میزان که بقیه از دور نگاه میکردن صمیمی بود یا نه؟ اما قبلش یه مقدار هم از استرلا براتون تعریف کنم. استرلا مادر 2 فرزند بود که یکی از بچه‌هاش دختر 9 ساله از ازدواج قبلیش بود و الان هم یک کودک 2 ساله داشت با آرنولدو. من خیلی تحقیق کردم تا بتونم بفهمم دلیل جدا شدنش از همسر قبلیش چی بوده، اما توی هیچ منبعی ذکر نکرده بودن. احتمالاً یک طلاق معمولی داشتن، دیدن نمیتونن با هم زندگی کنن و جدا شدن، چون اگر مورد خاصی بود قطعاً توی منابع بهش اشاره میشد. چند سال بعد با آرنولدو آشنا میشه و ما الان برگشتیم به زمانی که استرلا هنوز فرزند دومش رو باردار نشده ها، تازه با آرنولدو آشنا شده و ذوق و شوق داره که یه رابطه خوبی رو داره با یک آدمی شروع میکنه. حالا الان دیگه مجبور نیست یک سینگل مام باشه. یه نفری هست که حمایتش کنه، کنارش باشه، گاهی اوقات بتونه تکیه‌گاه باشه براش. اما از همون ابتدا متوجه رفتارهای خشن آرنولدو توی رابطه میشه. کوچکترین چیزی که پیش می اومد میدید آرنولدو داره از کوره در میره. یه خشم کنترل نشده ای داشت. هر موقع که با چیزی حال نمی کرد، یه چیزی ناراحتش می کرد، بدون نگاه به این که یک کودک الان بین این دو نفر هست، استرلا یک دختر 9 ساله داره، فریاد می زد، داد می زد و این رفتارش به بچه استرلا هم استرس های خیلی زیادی رو وارد می کرد. اما این رفتارهای خشونت آمیزش تو همین حد باقی نمیمونه. بعد از چند ماه واقعا دیگه نقابش رو برمیداره و شروع میکنه به کتک زدن استرلا. حالا دیگه هر اتفاقی میافتاد میگرفتش به باد کتک. اصلا براش مهم نبود که این کتک ها رو داره جلوی بچهش بهش میزنه. تنها چیزی که براش اهمیت داشت این بودش که از استرلا به عنوان یک کیسه بوکس استفاده کنه، به عنوان یک چیزی که بتونه خشمش رو مقداری خالی کنه. این کتک زدن ها انقدر زیاد میشه، این خشونت ها انقدر شدید میشه که استرلا با خودش فکر میکنه
همین روزاست که من بمیرم یا اینکه یه اتفاق سر دخترم بیفته و دیگه وقتش من از این رابطه بیام بیرون. اما درست همون زمانهایی که تو فکر این بود رابطه رو تموم کنه، میفهمه که بارداره. این موضوع رو با آرنولدو در میون میذاره، بهش میگه که من میخواستم این رابطه رو تموم کنم، من نمیتونم رفتارهای خشن تو رو تحمل کنم، اما الان فهمیدم که باردار هم هستم. به 2 دلیل آرنولدو رو ترک نمیکنه. اول از همه این که استرلا یک بار تجربه سینگل مام بودن رو داشته و خیلی براش این تجربه سختی بوده. این که به تنهایی دخترش رو بزرگ کرده، این که هیچ وقت کسی کنارش نبوده تا مسئولیت بزرگ شدن این بچه رو به عهده بگیره. توی این مسیر سختی هایی کشیده بود که دلش نمیخواست دوباره تجربه کنه. به علاوه این که الان این تجربه سخت‌تر هم میشد، چون هم یک دختره 7-8 ساله داشت و همین که یک بچه دیگه رو باز میخواست به دنیا بیاره، یعنی باید 2 تا بچه رو به تنهایی بزرگ میکرد. مورد بعدی، دلیل دوم که این رابطه رو ترک نمیکنه این بودش که آرنولدو شروع میکنه التماس کردن و اصرار که من قول میدم یک تغییری توی رفتارم به وجود بیارم. میگه الان تو بچه‌مون رو بارداری و به خاطر این بچه من حتما رفتارم رو تغییر میدم، الگوهای رفتاریم رو تغییر میدم، سعی میکنم یک محیط امنی بتونم از اینجا به بعد برای کل خانواده‌مون فراهم کنم. ما خانواده‌مون هی داره بزرگتر میشه، ما خیلی داریم به خوشبختی بیشتر و بیشتر نزدیک میشیم. و با حرفهایی از این قبیل که خیلی وقتها توی زندگی‌ها شنیدیم، خیلی وقتها از سمت آدم‌هایی که مشکل کنترل خشم دارن، تمایل به نشون دادن خشونت دارن شنیدیم و میدونیم که فقط اون لحظه این حرف‌ها رو زدن. اما به هر حال استرلا حرف‌های آرنولدو رو باور میکنه و میگه خیلی خوب، بهت یه شانس دیگه میدم. برسیم به 12 می، روزی که استرلا باید میرفت دخترش رو از مدرسه می آورد خونه و پیداش نمیشه. خب خیلی مورد عجیبی بود. حالا سوای این که برای دخترش خیلی مورد عجیبی بود، برای معلم‌های بچهش هم خیلی عجیب بود، چون استرلا از این مادرهایی بود که تحت هر شرایطی همیشه میرفت و بچهش رو از مدرسه می آورد خونه. اگر مریض بود، هر حالتی داشت، امکان نداشت که نره یا فراموش کنه. و اون روز برای اولین بار بود توی این همه وقتی که دخترش میره مدرسه نرفته بود تا دنبالش بیارتش خونه. توی لیست تماس‌های امرجنسی استرلا شماره خانواده خودش رو گذاشته بود، شماره آرنولدو رو نذاشته بود. از مدرسه با خانواده استرلا تماس میگیرن، بهش میگن که دخترتون قرار بوده بیاد و دخترش رو هم مدرسه برداره اما پیداش نشده. خب برای خانواده استرلا هم این موضوع خیلی عجیب بود، به چند دلیل. اولین دلیل این که اونها هم شناخت داشتن از استرلا، میدونستن یه آدمیه که حتی اگر تو بدترین شرایط باشه و واقعا در توانش نباشه که بره بچه‌شو هم مدرسه بیاره، با مادرش تماس میگیره، با خواهرش تماس میگیره، با خانواده‌اش تماس میگیره و بهشون میگه که من امروز شرایطش رو ندارم، برید بچه رو هم مدرسه برای من بیارید. امکان نداشت خبر نده. و الان مدرسه زنگ زدن میگن خبری ازش نیست. مورد دوم که خانواده‌اش خیلی نگران شدن این بود که خانواده‌اش در جریان کتک‌هایی که از آرنولدو میخوره بودن. میدونستن که آرنولدو یک آدم بسیار خشنه و بابت هر اتفاقی استرلا رو میگیره به باد کتک. در حدی که استرلا چندین و چند بار به خانواده‌اش گفته بود اگر دیدید از من خبری نیست بدونید این آدم من رو کشته. من در اثر زیاد کتک خوردن مردم یا اینکه این آدم یه بلایی سر من آورده. خانواده‌اش میرن دنبال دختر استرلا. از اون طرف هم شروع میکنن نان استاپ زنگ زدن به خونه استرلا، اما استرلا تلفن رو پاسخ نمیداد. خب هی داشت نگرانیشون بیشتر و بیشتر میشد. یه حسی بهشون میگفت یه اتفاق خیلی بدی برای استرلا افتاده. از این حسایی که ما دلمون میخواد کاملا اشتباه باشه، دلمون نمیخواد تو سرمون بیاد، اما میدونیم که خیلی هم احتمال غریبی نیست. خانواده استرلا دیگه منتظر نمیمونن تا حالا چند ساعت دیگه هم باهاش تماس بگیرن و ببینن آیا جواب میده یا نه. با پلیس تماس میگیرن. اما قبل از اینکه بگم بعد از تماس با پلیس چه اتفاقی میفته، میخوایم 24 ساعت بیایم عقب. روز فرایدی، جمعه، روزی که این زوج تصمیم میگیرن تا رابطهشون رو به صورت رسمی با همدیگه ثبت کنن، تصمیم میگیرن ازدواج کنن.
این ازدواج کردن همونجوری نبودش که دوتایی با هم برن توی محضر یه چیز قانونی پیپری بنویسن و امضا کنن بیان بیرون. جشن گرفته بودن، یه جشن کوچیک، اما دوستا و اطرافیان و خانواده هاشون رو دعوت کرده بودن. دسته گل گرفته بود استرلا، لباس عروس گرفته بود، عکاس آورده بودن. میگم نه اونقدر مراسم آنچنانی، یک مراسم کوچیک جمع و جوری که همه چی هم داشت. کیک سفارش داده بودن، خیلی به همه داشت خوش میگذشت. بعد از اینکه شام خوردن همه با هم از تالار رفتن به یک کلابی که اونجا بزنن برقصن مست کنن و اون شب به یاد موندنی رو جشن بگیرن. ساعت 4 صبح استرلا به همراه آرنولدو برمیگردن برن خونه و ما الان رسیدیم به فردای روز ازدواجشون، روزی که استرلا باید میرفت دخترش از مدرسه می آورد اما هیچ خبری ازش. گفتیم خانواده استرلا با پلیس تماس میگیرن و از پلیس تقاضای ولفیر چک میکنن. اگر که نمیدونید ولفیر چک چیه، من یک توضیح خیلی کوچیکی بدم. ولنس چک یا ولفیر چک زمانی اتفاق میافته که شما یک شخصی رو میشناسید، مثلا از اقوام شماست، از اعضای خانواده‌تونه یا حتی از همسایگان شماست و احساس میکنید که بنابر دلایلی ممکنه جونش در خطر باشه، ممکنه مرده باشه، ممکنه یک دزدی توی خونش صورت گرفته باشه، صدای جیغ و دادی شنیده باشید یا اصلا ازش خبر نداشته باشید. نیاز دارید که یک کسی بره خونش رو چک کنه، اما خب به صورت قانونی هم اجازه این رو ندارید که برید در خونه حتی بچه خودتون رو بشکنید و برید داخل رو چک کنید. اینجاست که باید از پلیس کمک بگیرید و میگید که ما به ولفیر چک نیاز داریم. پلیس میاد قانونا اون خونه، اون محیط رو چک میکنه تا ببینه داستان از چه قراره. من البته این ولفیر چک رو توی کیس 32 هم به دوستان قدیمی تر توضیح داده بودم. اگر کیس 32 رو ندیدید حتما ببینید. برخلاف اون کیس، توی اون کیس پلیس چندین و چند بار بهش تقاضای ولنس یا ولفیر چک میکنن و بعد میره اون چکینگ رو انجام میده. برخلاف کیس 32 که خیلی هم کیس قشنگیه، پلیس توی این کیس این کار رو نمیکنه که حالا وایسید 24 ساعت اگه نشد و 48 ساعت شد و ما نباید دخالت کنیم. این اداها رو در نمیاره. اصلی ترین دلیلش هم این که خب میدید این زن یک کودکی داره که باید کودکش رو میبرد از مدرسه برمی‌داشته میآورده خونه و نکرده این کارو و خب میتونه چیز خطرناکی باشه. به علاوه اینکه خانواده استرلا خیلی به پلیس اصرار میکنن که همسر این آدم مشکل کنترل خشم داره، همسر این آدم دست بزن داره. بارها و بارها ما حتی خواستیم شکایت کنیم اما ما کسی نیستیم که بتونیم ازش شکایت کنیم. خود استرلا باید میرفت شکایت ثبت میکرد، نه ما به عنوان خانواده‌اش. خب پلیس حالا همه این پکیج رو داشت و وای نمیسته بگه حالا بذارید اگر بعد از 24 ساعت خبر نداد و اون یک زن بالغه و احتمالاً فقط خوابیده و این حرفا رو نمیزنه. وارد خونه استرلا میشه. نیازی نبود نیروهای پلیس خیلی زیاد خونه رو بگردن. توی همون قدم‌های اول میبینن در حموم بازه. وقتی وارد حموم میشن میبینن استرلا توی وان حموم غرق در خون مرده افتاده. چیزی که اینجا خیلی ناراحت کننده بود، قلب خانواده استرلا رو به درد آورد، قلب نیروهای پلیس رو به درد آورد و حتی خود من رو خیلی ناراحت کرد، این بودش که استرلا هنوز لباس عروسی تنش بود، هنوز لباسی که شب قبل تنش کرده بود تا مراسم ازدواجش با آرنولدو رو جشن بگیره از تنش در نیاورده بود. یعنی اصلا فرصت این رو پیدا نکرده بود که لباسش رو عوض کنه. هر اتفاقی افتاده بود تو همون دمدمای صبح، ساعت 4 صبح که با آرنولدو اومده بود خونه، توی اون ساعتها این اتفاق افتاده بود و باعث مرگش شده بود. زوجی که کمتر از 24 ساعت از ازدواج و زندگی مشترکشون گذشته و حالا نیروی پلیس باید جسد استرلا رو به خانواده‌اش تحویل بده. جسد رو میبرن برای معاینه بیشتر به پزشکی قانونی. پزشک میگه استرلا توسط ضربه‌های متعدد چاقو به قتل رسیده و متاسفانه نمیتونن مشخص کنن که دقیقاً چند ضربه چاقو خورده. چرا؟ این ضربه ها خیلی نزدیک به هم بود. این ضربه ها
با یک خشونت و خشم بیش از حدی بود. یه حالتی نبودش که فقط شخص مهاجم، شخص قاتل چاقو رو فرو کنه تو تن استرلا. حالتی بود که وقتی چاقو رو فرو میکرد میخواست یه جردادگی هم به وجود بیاره. بدن استرلا به معنای واقعی آشولاش شده بود. خب طبیعتاً تنها مظنونی که الان پلیس به ذهنش میرسه آرنولدوه. درسته؟ میرن دنبال آرنولدو اما پیداش نمیکنن. هیچ خبری ازش نبود. تو خونه که نبود، پیش اطرافیان و دوستانش نبود. مراجعه میکنن به خانواده آرنولدو اما خانواده‌اش میگن ما هم ازش خبر نداریم. بهتونه گفتیم با خواهرش خیلی صمیمی بود. این به این معنیه که پلیس سراغ خواهر آرنولدو هم میره. خواهر آرنولدو بعد از اینکه این خبر رو میشنوه خب خیلی شاک میشه، خیلی ناراحت میشه و بعد در جواب به نیروی پلیس میگه اتفاقاً همون روز که قتل اتفاق افتاده اون با من تماس گرفت و به هم گفتش که خیلی اعصابم خورده. وقتی من ازش پرسیدم چرا اعصابت خورده گفت یه دعوای خیلی خیلی بد با استرلا داشتم. وقتی من ازش پرسیدم چقدر بد، الان حالتون خوبه، در جواب به من گفت اونقدری بد بود که من استرلا رو در حال خونریزی رها کردم. اما خب من با خودم فکر نکردم که اون داره از یک قتل صحبت میکنه. اول از همه این که برادر من عادت داشت که همیشه استرلا رو کتک بزنه و این بار اولی نبود که من میشنیدم ازش با استرلا دعوا کرده و توی این دعوا اونو کتک زده. یعنی ببینید چقدر بده که چنین رفتاری برای خانواده آدم عادی باشه. من واقعا نمیتونم درک کنم. anyway میگه مورد دومم این که من پیش خودم فکر کردم منظورش از این که استرلا رو در حال خونریزی رها کردم اینه که خب حالا در اثر اون دعوای بعد استرلا رو یه کتکی زده، از دماغش داره خون میاد، گوشه لبش پاره شده داره خون میاد، ولش کرده خونه زده بیرون که بلای بدتری سرش نیاره. میگه من فکر نمی کردم انقدر موضوع جدی باشه. واقعا فکر نمی کردم برادر من در حال صحبت از قتل باشه. برای من این توجیه قانع کننده نیست. اوکی تو اصلا فکر کردی که برادرت داره همسرش رو انقدری کتک میزنه که از لبش داره خون میاد، از دماغش داره خون میاد، بازم نباید ول کنی این موضوع رو. این اصلا چیز نرمالی نیست. آدم ها حتما نباید انقدری کتک بخورن تا بمیرن و بعد پیگیری بشه. اینکه یک مرد این میزان از خشونت رو، اصلا کلا حتی کوچکترین خشونتی رو، حالا این میزان که بماند، به یک نفر دیگه نشون بده چیز عادی نیست و به نظر من خواهرش واقعا باید همون موقع موضوع رو رسیدگی میکرد. اما من یه چیزی همین وسط بگم. خواهرش از آرنولدو خیلی ترس داشت. آرنولدو خواهرش رو هم بارها و بارها در گذشته کتک زده بود و وقتی خواهرش داشت راجع به آرنولدو با نیروهای پلیس صحبت میکرد میگه برادر من یک آدم بسیار خودشیفته بود، یک آدم بسیار حسود بود، هر چیزی میتونست حسادتش رو تحریک کنه و باعث بشه که خشمگین بشه و این خشمش رو به صورت کتک زدن روی آدم‌ها خالی کنه. میگه خیلی هم احساس مالکیت روی آدم‌ها داشت، یعنی احساس مالکیتی که شاید خیلی از آدم‌ها روی اشیاء ندارن، این روی آدم‌ها داشت. چه منی که خواهرشم، چه استرلایی که دوست دخترش بود حالا بعدش ازدواج که همسرش بود، چه هر کس دیگه‌ای. وقتی که نیروهای پلیس داشتن اطلاعات آرنولدو رو توی سیستم میزدن تا ببینن که این آدم کیه، چیه، چه سابقه کیفری داره، میبینن این آدم اتفاقا یک بار هم به خاطر خشونت خانگی دستگیر شده. یعنی اونجوری نبوده که استرلا از این آدم شکایت نکنه. یک بار انقدر زیاد کتک خورده بود از آرنولدو که رفته بود و شکایت کرده بود. اما در کمال تعجب نمیدونم واقعا با چه دلیلی، با چه منطقی بعد از چند وقت به آرنولدو اجازه داده بودن که آزاد شه، بره. یه تعهد ساده داده بود و باز برگشته بود به همون زندگی قبلیش. خواهرش در ادامه میگه من اصلاً خوشحال نبودم که این دو نفر دارن با هم ازدواج میکنن. من میدونستم زندگی کردن با برادر من آخر عاقبت خوبی نداره. میدونستم ادامه زندگی با برادر من مرگ رو به همراه میاره، چون برادر من هر جا میره با خودش تخریب کردن و ویرونی رو به همراه داره.
همچنان از آرنولدو هیچ خبری نیست. نیروی پلیس میاد برای تمام اعضای خانواده‌اش شنود میذاره، مأمور گشت میذاره دم خونشون که اگر هر لحظه آرنولدو پیدا شد یا تماسی برقرار کرد به سرعت دستگیرش کنن، اما آرنولدو کوچکترین تماسی با خانواده‌اش برقرار نمیکنه. بعد از صحبت‌های بیشتر پلیس با خانواده استرلا میفهمن خانواده استرلا هم اصلا راضی نبودن از اینکه این دو نفر با هم در ارتباطن. خانواده‌اش میگن ما تمام مدت استرس داشتیم. هر بار که تلفن زنگ میخورد استرس میگرفتیم که نکنه میخوان یه خبر بدی راجع به استرلا بهمون بدن و آرنولدو کسی باشه که بلایی سرش میاره. در آخر هم این اتفاق افتاد. خانواده‌اش در ادامه میگن ما بارها و بارها استرلا رو دیده بودیم که زیر چشش کبوده، بدنش کبوده، دستش کبوده، یه جاش زخمه. حتی چند بار بعد از دعواهای شدید و کتک‌هایی که خورده بود از آرنولدو اومده بود چند شب پیش ما مونده بود، اما باز آرنولدو اومده بود دنبالش، عذرخواهی کرده بود، دست ما رو بوس کرده بود، قول داده بود که من دیگه با دختر شما اینجوری تریت نمی‌کنم، رفتارم رو اصلاح می‌کنم، اما ما هرگز هیچ اصلاحی توی این آدم ندیدیم. الان آرنولدو تبدیل شده بود به یکی از افرادی که نیروی پلیس خیلی اصرار داشت تا پیداش کنه، اما خب واقعا هم نمیدونست کجا فرار کرده این آدم. توی چنین کیس هایی وقتی قاتل فرار میکنه، یک چنین قتلی رو انجام میده، قتل برای یکی از اعضای خانواده‌اش، ببینید قتل ها دسته بندی دارن، این که مثلا توی یک درگیری دو نفر با هم درگیر بشن، یکی بزنه یکی دیگر رو بکشه، یه مقدار لولش باز بهتر از اینه که شما عزیزت رو، پارتنرت رو، فرزندت رو، خانوادت رو، مثلا والدت رو بزنی و به قتل برسونی، از اعضای خانوادت به قتل برسه. این دوتا خیلی با هم فرق داره. آرنولدو الان زده بود همسرش رو کشته بود و اون هم نه حالا بازی کشتنی که مثلا یه چاقو بزنه حالا در اثر خونریزی استرلا جونش رو از دست بده. بارها و بارها به این زن چاقو زده بود، انقدر چاقو زده بود که پزشکی قانونی نمیتونست دقیق بگه چند تا ضربه چاقو خورده استرلا. گفتم بدنش اصلا، شکمش اینا تیکه تیکه شده بود، تیکه پاره شده بود، یه وضعیت خیلی بدی داشت جسد. خب این یعنی که این آدم یک مجرم خیلی خطرناکه، پر از خشم، پر از عصبانیته و هر لحظه ممکنه هر جایی که هست برای جامعه و افراد دیگه خطرناک باشه. این میشه که اسم آرنولدو میره جزو 10 نفر برتر تحت تعقیب تو لیست FBI. چند ماه توی این لیست میمونه، اما خب هیچ خبری نمیشه، هیچ کس نمیاد به نیروی پلیس و FBI اعلام کنه که من این آدمو دیدم. میان یه کاری میکنن، جایزه براش تعیین میکنن، یه جایزه $100,000. و خب ما داریم راجع به سالهای 2014-2015 صحبت می‌کنیم، تقریباً 10 سال پیش $100,000 ارزشش توی 10 سال پیش بیشتر از الان هم بوده. اما بعد از تعیین این جایزه باز هم هیچ کس آرنولدو رو تحویل پلیس نمیده، هیچ کس نمیاد حتی کوچکترین اطلاعاتی رو در اختیار نیروی پلیس و FBI بذاره. باز این جایزه رو تغییر میدن و میکننش به $250,000. FBI یک نظریه‌ای داشت روی این پرونده، میگفتش که آرنولدو احتمال زیاد بعد از قتل فرار کرده رفته به مکزیک. چرا؟ هم به خاطر اینکه آرنولدو چندین و چند بار به مکزیک سفر داشته بود قبلا. خب به هر حال وقتی یک نفر یه جایی رو بهتر بشناسه معمولاً به همونجا فرار میکنه، نمیره به یک لوکیشنی که ناشناسه براش. مورد دوم هم این که توی مکزیک سیستم قضایی خیلی قاراش بود و خیلی راحت میتونست از دست خیلی از چیزها فرار کنه، خیلی راحت میتونه پنهانی اونجا زندگی کنه. اگر این نظریه FBI درست بود، به این معناست که پیدا کردن یک قاتل و یک مجرم فراری توی مکزیک واقعا کار سختیه. نیروهای پلیس یک نظریه‌ای روی نحوه قتل استرلا داشتن. اونا معتقد بودن که استرلا وقتی پاش رسیده خونه، توی خونه به قتل نرسیده. اونا همون شبی که داشتن از مراسم عروسی برمیگشتن با هم بحثشون میشه و توی ماشین آرنولدو استرلا رو به قتل میرسونه. بعدش جسد رو میبره و توی وان خونه رها میکنه. اما حالا ماشین کجاست؟ ماشین هم خبری ازش نبود دیگه. اگر که نیروی پلیس میتونستن ماشین رو پیدا کنن، میفهمیدن که آیا نظریهشون درسته یا نه، آیا رد خون توی ماشین پیدا میکنن یا نه. چندین و چند بار توی تلویزیون نیروهای پلیس، کپتن‌های مختلف میان صحبت میکنن، توی بیانیه‌ای میگن که
به آرنولدو خودت رو تسلیم کن، خانوادت نگران توان، بیا این داستان رو تموم کن، اگر که خودت با پای خودت بیای حکم‌های بهتری میگیری. و حالا خیلی با زبون خشک یه جوری رو بتونن بکشونن، اما تأثیری نداشت. هیچ تماسی از سمت آرنولدو با خانوادش، با نزدیکانش گرفته نمیشه. چند ماه بیایم جلو تا اینکه یک اتفاقی میفته. آرنولدو یک برادر هم داشت. برادرش هم مثل خودش تقریبا تو کار خلاف بود، هیستوری خیلی خوبی نداشت توی اداره پلیس. برادرش رو دستگیر میکنن به خاطر اینکه داشت خرید و فروش مواد مخدر انجام میداد. وقتی که دستگیرش میکنن برای اینکه برن خونش رو بگردن ببینن که آیا مواد بیشتری داخل خونش پیدا میکنن یا نه، توی پارکینگ خونش متوجه یه مازراتی میشن. این مازراتی متعلق به کی بود؟ متعلق به خودش نبود، متعلق به آرنولدو بود. حالا الان نیروی پلیس ماشینی که ممکنه توش قتل اتفاق افتاده باشه رو داره. بعد از تحقیقات روی این مازراتی مشکی میفهمن بله، آثار خون توی این ماشین وجود داره، دی ان ای استرلا هست و نظریه پلیس کاملا درست بود که استرلا توی ماشین به قتل رسیده و بعد برده گذاشتتش تو وان حموم توی خونه. برادرش سوای اون اتهام خرید و فروش مواد مخدر به خاطر پنهان کردن ماشینی که توش قتل اتفاق افتاده اتهام بهش وارد میشه و قرار بودش که یه ذره حبس بیشتری رو هم بگیره. هرچند برادرش تمام مدت میگفت آرنولدو از همون روزی که این قتل رو انجام داده با من هیچ تماسی نداشته، من ازش خبر ندارم، فقط ماشینش توی پارکینگ خونه من پارک بود و من هرگز نرفتم در اون ماشین رو باز کنم که اصلا ببینم خون داخلش هست یا نه. من که باور نمی‌کنم مگه میشه یه ماشین چند وقت خونه آدم بیفته و حالا آدم اصلا از بیرون چششو داخل اون ماشین اندازه، اونم یه ماشینی مثل مازراتی. یه برادری که تو کار خرید و فروش مواد مخدر با گنگ‌های مختلف رفت و آمد داره، از خودشه که سوار همچین ماشینی بشه. من فکر می‌کنم حتی ماشین رو استفاده هم می‌کرده. اما خب به هر حال اینا اعترافاتیه که به نیروی پلیس کرده. در رابطه با اینکه آرنولدو باهاش تماسی نگرفته، تماس تلفنی درست میگه، چون یادتونه گفتم نیروی پلیس شنود گذاشته بود برای همه اعضای خانواده‌اش دیگه. آرنولدو تلفنی تماسی دریافت نکرده بود، ولی حالا میتونسته ایمیل بزنه، میتونسته از یه طریق دیگه‌ای با برادرش ارتباط برقرار کنه. به هر حال مشخص نیست. FBI یه کار دیگه هم میکنه، تلفن آرنولدو رو سعی میکنه مورد تعقیب قرار بده، اما تنها چیزی که دستگیرشون میشه اینه که بله، آرنولدو داخل مکزیکه، که متاسفانه چند وقت بعدش دیگه اون خط تلفن استفاده نمیشه از سمت آرنولدو، حالتی که انگار دیگه اون خط رو انداخته بود دور، از شرش خلاص شده بود و خب حالا نمیدونستن چه خط تلفنی دستشه که بتونن رهگیری کنن براش. تنها چیزی که الان نیروهای FBI میدونستن این بود که حدسشون راجع به قتل رسیدن استرلا داخل ماشین درست بوده، حدسشون راجع به اینکه این آدم فرار کرده رفته مکزیک درست بوده، حالا کجای مکزیک نمیدونن. دوباره چند وقت از این اتفاق میگذره و یک خبری به دست نیروهای FBI میرسه. میفهمن که یه شخصی تلاش داشته به صورت غیرقانونی وارد یک پروازی بشه، از این پروازهای داخلی با این هواپیماهای کوچیک، و فرار میکنه. وقتی که میفهمن این آدم اصلا تیکت نداره، هویتش درست نیست، فرار میکنه، نمیتونن دستگیرش کنن و وقتی که میان دوربین‌های امنیتی رو چک میکنن میبینن که بله، آرنولدوه. من حالا نمیدونم با خودش چه فکری کرده بود که مثلا شهر هرت و واسه خودش بره آدم تاکسی هم این روزا بدون دادن دیتیلز و مشخصات و OTP و 1001 قیروفر نمیتونه سوار شه. چجوری می‌خواستی وارد هواپیما بشی؟ با این حال به دولت مکزیک میگن این آدم جزو 10 نفر برتر توی لیست FBI تحت تعقیب، خیلی خطرناکه، چنین قتل خشنی انجام داده، میتونه آسیب زننده باشه، با ما همکاری کنید. اونا هم میگن باشه، ولی از اون باشه ها و همکاری هایی که ما میبینیم هیچ وقت توی کیس ها از سمت بعضی از دولت ها اتفاق نمیافته. چندین و چند بار عکس های آرنولدو رو توی تلویزیون، لابلای اخبار، لابلای برنامه‌های مختلف پخش میکنن، اما همچنان هیچ کسی نمیاد بگه که مثلا من این آدمو میشناسم و اون جایزه $250,000 رو بتونه دریافت کنه. آرنولدو هنوز که هنوزه تحت تعقیب، نیروهای پلیس نتونستن پیداش کنن. با وجود جایزه $250,000 که واسش گذاشتن، هیچ کسی نیومده
بگه که من این آدمو میشناسم. ما نمیدونیم دقیقاً اون شب چه اتفاقی افتاد که باعث شد بعد از برگشتن از مراسم عروسی آرنولدو چنین قتل وحشیانه‌ای انجام بده. اینجوری استرلا رو به قتل برسونه. استرلا پارتنرش بود، دوست دخترش بود، همسرش بود، چند سال با هم زندگی کرده بودن. یک بچه مشترک با هم داشتن. هیچ کدوم از اینا هنوز مشخص نیست، اما این پرونده توی زمان خودش خیلی سر و صدا کرد و ما میدونیم یک زن به طرز واقعا مظلومانه‌ای به قتل رسید. زنی که سالهای سال تحت خشونت خانگی بود، زنی که حتی یک بار شکایت ثبت میکنه و نیروی پلیس خیلی راحت میذاره که این مرد از در پلیس استیشن بره بیرون با یک تعهد ساده. الان بچه‌هاش بی سرپرست شدن. قتلی که کمتر از 24 ساعت بعد از زندگی مشترکشون اتفاق افتاده. ترومایی که همیشه همراه بچه‌های استرلا باقی میمونه. ترس شدیدی که خواهر و برادر آرنولدو ازش داشتن. اینا چیزایی هست که ما راجع به آرنولدو، راجع به این کیس مطمئنیم. یه چیز دیگه هم که وجود داره اینه که این آدم، این قاتل، این آدمی که انقدر مشکل خشم داره، به اعضای خانواده‌اش رحم نمی‌کرد، به پارتنرش رحم نمی‌کرد و احتمال خیلی زیاد توی روابطش با دوست‌ها و رفقاش هم همینطوری بود. الان داره برای خودش آزادانه توی مکزیک یا هر نقطه دیگه از این دنیا میگرده و ممکنه به انسان‌های دیگه هم آسیب برسونه. حتی با وجود جایزه $250,000 کسی نیومده به نیروی پلیس این آدم رو معرفی کنه یا کوچکترین دیتیلزی در اختیار پلیس بذاره. ببینید $250,000 برای خیلی ها که توی مکزیک زندگی میکنن پول خیلی خوبیه، یعنی پول وسوسه انگیزیه و این احتمال خیلی کمه که بعضی ها آرنولدو رو دیده باشن، فهمیده باشن این همون قاتل، فهمیده باشن براش جایزه تعیین شده و نیان به نیروی پلیس بگن حالا رفاقتی یا مثلا هرچی. خیلی احتمالش کمه. احتمال زیاد آرنولدو کلاً تغییر قیافه داده، با یک کارت جعلی، یک هویت جعلی داره زندگیشو میگذرونه. با چهره مبدل زندگی رو آغاز کرده و هیچکس خبر نداره که این آدم همون آدمه. پرونده امروز به اتمام رسید. میدونم اونجوری که خیلی دوست داشتید قاتل دستگیر شه و براش حکم تعیین کنن نبود، اما جزو پرونده هایی بود که بسیار سر و صدا کرد توی زمان خودش. من دوست داشتم که کاورش کنم و همینطور این که این آدم هنوز که هنوزه تا به امروز یک جایزه $250,000 براش تعیین شده که هر کس بتونه به پلیس معرفیش کنه جایزه رو دریافت میکنه. نظر شما راجع به این کیس چیه؟ فکر میکنید به چه دلیل آرنولدو اون شب سر چه موضوعی واقعا استرلا رو به قتل رسوند؟ فکر میکنید اصلا اینجور آدم‌ها به دلیل نیاز دارن؟ اگر این همه نفرت و خشم داشت از استرلا، برای چی بهش پیشنهاد داد که بیا با هم ازدواج کنیم؟ برای چی بهش گفتش که منو ترک نکن، بیا زندگیمونو با هم عاشقانه میبریم جلو و من همه چیزو درست میکنم؟ و از همه مهمتر فکر میکنید اگر روزی دستگیر شه چه حکمی بهش میدن؟ شما اگر قاضی بودید دوست داشتید چه حکمی به این آدم بدید؟ برای من حتما نظراتتون رو کامنت کنید. ممنون که با من همراه بودید. اگر فراموش کردید لایک کنید، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. اگر که تازه وارد این چنل شدید، این اولین ویدیویی هست که میبینید و پرونده های جنایی دوست داشتید، دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر از همراه های قدیمی هستید باز یه چک بکنید ببینید این سابسکریپشنتون نپریده باشه. بعضی وقتا به خاطر سرعت نت داخل ایران و موضوع VPN شما سابسکرایب میکنید اما بعد از چند وقت سابسکریپشن میپره. برای اینکه این اتفاق نیفته بهتون پیشنهاد میکنم زنگوله رو بزنید، چون وقتی که زنگوله آن باشه دیگه هرگز این اتفاق نمیافته. من خودم چنل های مورد علاقم و وقتی اون زنگوله رو براش آن کردم هرگز ندیدم سابسکریپشنش بپره. یک دنیا ممنون بابت تمام حمایتاتون، بابت تمام کامنت های خوبی که برای من میذارید. مواظب خودتون باشید چون دوست دارم توی پرونده های بعدی صحیح و سالم ببینمتون.